در زمینی کله زردان زار و حیران تاجیکم، نیست جای کار و خوابت کوچه سرسان تاجیکم. شهر رفتی و بناگه حجتت پرسد کسی، خاطری آشفته گردد پریشان تاجیکم. از سحر تا شام مهنت میکنی مردانوار، ماندگیت را نفهمی آهنین جان تاجیکم. چند بینا برداشتی اشکی جبینت ریختی، مزد کارت را ندادندت پشیمان تاجیکم. سر به هر جا میزنی خواه آتش است و خواه آب، با مشقت ها بیابی برده نان تاجیکم. بگذرد عمری عزیزت از زن و فرزند دور، خواب شبهایت پرد با یاد آنان تاجیکم. پیرماه وقت سحر آید تو را سوی وطن، می پری بی بال و پر بر تاجیکستان تاجیکم. نیستی تنها برادر غم مخور مانند تو، من یکی از مردکاران غزلخوان تاجیکم. خم نگردد قامتت از کار و بار زندگی، ای خدا آینده ات گردد درخشان تاجیکم. رفته بر درهای هر یک کله زردان فسد، میکنی کاری ورا با نرخ ارزان تاجیکم. در سرت فکری پدر مادر برادر خانه، صرف کارت خرج توی گوهر بندان تاجیکم. میخورید آنجا تو تنها روغن و تخم و خلیب، تا رسد پولت به ایام زمستان تاجیکم. چون رسیدی بر وطن با مبلغی روسی خود، کرسی روسیت شود بر خاک یکسان تاجیکم. من نمیدانم تو هم آخر نمیداند همه، تا به کی باشم غریب و زار و سرسان تاجیکم. خوانده شعرهای من و تو مردمان در سایت‌ها، میشوند گاه شاد و خندان گاه حیران تاجیکم. ما همه از نسل پاکی رودکی و معدنیم، زنده باش ای ملتی شعر و سخندان تاجیکم. زنده باش ای ملتی شعر و سخندان تاجیکم.